اینم زو رنگ برنگی کریم که استاد ما گفتگی شیرالاف مخره این شیر زیر مخره توخ کن یعنی است شیرالاف یعنی همو رنگ برنگی کریم است دبله شیرالاف است این بوچه را که میکنی از مابین شیر برموشه اینمی رنگ برنگی کریم شیر اینم زی بوچه را مخره که استاد از ما حکیم غلام رضا گفتی کریم از این مخره اون جلدی کلان موشه در روز 1 اینچ تقریبا کلان موشه این کریم این از نزدیک شمار نشان میدم این کریم را این ماشاءالله چی رنگ برنگی کریم است دیگه زیر این اون سرخ و بال کده خورده راییه اون رنگ برنگی کریم ماشاءالله چند ویدیوی دیگه ما جور کدوم حکیم غلام رضا منیزو گفته که شیرالاف چی فایده داره اگر شما میخواین درباره ازی بفهمین اون چند ویدیوی دیگر بستوخ کنین که حکیم غلام رضا درباره ازی شیرالاف چی گفته که شیرالاف چی خاصیت داره چی فایده داره اور استی در یاد محمد گفتی شیرالاف برای مویروی خوب است این شیرالاف را قنجقه اسپنج دیگه قنجقه جرکینه گفت بگیرین جوش بدین در سر خودین این برای مویروی بسیار خوب است این شیرالاف را قدی اسپنج دیگه قدی جرکینه دیگه گفت منیش کم سیما وم بیندازین ایره که جوش دادین بازی را در سر خودین شاودین صبح بس بوشین اینجی دایی کو بسیار خوب بوتا است بسیار فایدمند بوتا است با قول استاد اسمه دایی کوها گفت تقریبا 18-19 بوتا است بسیار فایدمند بوتا است جوش بدی بعد کیسته نه خوی شیرالاف این شیرالاف مگیر بخشه موی خوبه موی روی خو برای موی روی خوب است ایرا می نمیت ما بین او جوش داده جیرکنه اور یمی اسپنج بین زدم نیشی خو اسپنج هم بین بلگی اسپنج خو آن بس دم نیشی یک قطره چیزا بین دست سیماو خو یک قطره سیماو هم بین دزه آن بدی که است دم موی شرب کنو شاو شرب کنو صبح که است کداو ساده او بشی شده ساده او بشی زبان خو یعنی که است بس مویاری تر سخت منم الان نورلی زرنگ والا کی بود اونو مویاش برتو خنو تیره شده ماشاءالله انت تیره سیاه شده برای از مم خوبه مم کدو شده راییم مم اینمی تر ماشاءالله اینمی را بگرم اینمی ترکیب یا شما را ازماو کنم ما یعنی نشانی ازیه که زرد گلا داره ریزه زرد گلا داره شیرالاف مونگه خو شیرالاف مونگه شیر برموشنه کی کندی از مابین شیر برموشه خو بسیار خوب کریم نیه اما یعنی ریزه کیر مخره صبحش بیا قدر نخوی تو کتا موشنه کریما خو ماشالله ایر بس مو کریمالاف هم باید بگی دیگه شیر زیر مخره نه خو شیر زیر مخره همزوی قدر جلدی پرورش مونه کلان موشه از این من بخورم خیالم بخورم شاید من روزی 1 اینچ کلان شونو ما نه دبلی مویاش چرب کنو تو مویای ما دمنی دو سیماو گٹ کردی بس سیماو که خراب است برای خوردن نه اگر ما جاره جوش داده بخورم بخور پروانی بس روز 1 اینچ کلان موشمن خو مو میتا قدی غلام رضا صاحب کم شوخی مونی خو بسیار مهربانی تشکر خو اینا میتا باز استقبال بالبوری تو را چیزا نشو میدم می گلای سوس خو اینجی کم است دانه برموشنه مگر اون دمنی کوک است اونجی
چگی سنگا کی استنا قدر برموش قدر برموشه آن بوری میتا میده میده بال بوری دیگه بوتم زیاد است بس ما را شما گفته بورین ما بس ویدیو جور کده مورم یه نه یک دانه زی رنگ برنگی کریم بلیزی شیرالاف اینجی مستتوخ ایشی بس دیگه رنگ داره دیگه رنگ برنگیه رنگایش فرق مونه ماشالله توخ کن ایشی سیاه و سفیده و دیگه شزی که ده ماشالله رنگ برنگی بود این بلیزی شیرالاف 3 دانه کریمه یعنی کلانه یه کیزی نایه یه 2 دانه چوچهش اینجیه یعنی 2 دانه چوچه اینجیه شیرالاف بله شیرالاف اینجی شیر زیر مخره کریمه یعنی 2 دانه چوچه زی است یه نایی نانیش اینجی تا